اداره کار فدرال آلمان تازه ترین برآورد نرخ بیکاری آن کشور را 6.1% اعلام کرد. دتلف شیلر رئیس این اداره گفته است افزایش نرخ بیکاری نسبت به ماه‌های گذشته حتی با در نظر گرفتن تغییرات فصلی قابل توجه است. در ماه مه 169 هزار نفر به آمار بیکاران آوریل اضافه شد و شمار افراد جویای کار به 2.813 هزار نفر رسید و تقریبا 1/5 از این آمار که میزان بسیار بالایی است ناشی از اثر کرونا بر اقتصاد کشور است. شرکت‌های آلمانی برای تخفیف فشار اقتصادی بحران کووید 19 از دولت مجوز گرفتند که در ماه مه ساعت کاری و در نتیجه دستمزد بیش از 1.600 هزار نفر از کارکنان خود را کاهش دهند. اداره کار فدرال آلمان در ماه‌های مارس و آوریل مجموعاً 10.660.000 درخواست کار پاره وقت دریافت کرده بود. در ماه مارس با درخواست کار نیمه وقت برای کارکنان 220 هزار کمپانی موافقت شد و برآورد کردیم که تا پایان آوریل شمار کسانی که به این روش کار می‌کنند به 6 میلیون نفر خواهد رسید. این ارقام بسیار بالاتر از آن است که در بحران‌های اقتصادی قبل با آن روبرو بوده ایم. کمیسیون اروپا در اوایل ماه مه پیش بینی کرد که بحران کرونا اقتصاد کشورهای حوزه یورو را با بزرگترین رکود تاریخی پس از سال‌های 1930 مواجه و تقریباً 7.5% کوچکتر کند. شیده رضایی، صدای آمریکا.